بازار موبایل ایران پیچیدگی‌های خاص خودشو داره. یکی از این پیچیدگی‌ها بعد از خرید موبایل خرید شارژر، مخصوصا شارژرهای اپل. تو این ویدیو میخوام در مورد شارژرهای اپل حرف بزنم که چطوری اصلا تشخیص بدیم که اصل یا فیک، یا از کجا بخریم، یا مثلا شارژر دوپین بخریم، شارژر سپین بخریم، تبدیل چی بخریم. همه چیزایی که لازمه رو تو این ویدیو قراره بهتون بگم. حالا مثلا چند تا راه هست که خیلی باید مثلا دقت کنید تا متوجه بشید که شارژر اپلی که میخرید اصل یا مثلا فیک یا های کپیه. یکی از این راه‌ها که خیلی متوجه میشه، خیلی از کاسبا توی بازار موبایل از این صدای توی این شارژرهای سپین، از این صداش متوجه میشن که آیا شارژر اصل یا مثلا های کپی یا فیکه. از این صداش که مثلا بعضیا میگن باید دقیقاً تفت باشه، یا مثلا از رو صداش خیلی متوجه میشن که واقعا کار سختیه. و یه سری از افراد هم از این درگاه تایپ سی توی شارژرها متوجه میشن. حالا فرق نداره شارژر سپین باشه یا دوپین. خیلی هم میگن که باید اون خطایی که الان داره توی تصویر مشاهده میکنید باید 12 تا باشه که مثلا توی این شارژری که فکر میکنم های کپیه 6 تاست. خیلی هم از همین رنگ آداپتور متوجه میشن. حالا مثلا یا باید هر دو، مثلا یه دونه شارژر اورجینال داشته باشن که شارژر دیگه رو بذارن کنارش تا متوجه بشن. خیلی مثلا تیزتر متوجه میشن، همین که رنگ شارژر رو میدونن متوجه میشن. و خیلی هم من شنیدم که میگن که این شارژرهای سپین اپل که یه تبدیل سه بدن باید براشون بخرید که هزینه جداگانه است، اصله و اون شارژرهای دوپینش اصل نیست و این واقعا یه باور غلطه. سایت اپل هم اگه نگاه کنید همین شارژرهایی که میگن فیکر رو داره خود اپل تولید میکنه. مثلا من خودم از آلمان تو اپل استور آلمان یه دونه شارژر گرفتم که دوپینه. حالا بستگی به اون کشور داره، مثلا ربط نداره که دوپینش اورجیناله یا سپینش، هر دوش اورجینال. اگه اورجینالش رو تهیه بکنید، مثلا همین شارژر من از تو آلمان از تو خود اپل استور گرفتم که اصله و خیلی راحت میتونید استفاده کنید. ولی خب در مجموع این همه راه‌ها رو تشخیص دادن که آیا آداپتوری که می‌خریم فیک، اورجینال، های کپیه، واقعا کار سختیه. پیشنهاد من اینه که برید سراغ یه فروشگاهی که معتبر باشه، حالا گارانتی هم داشته باشه که چه بهتر. حالا من خودم چون که دنبال همچین فروشگاهی توی ایران بودم، یه فروشگاهی پیدا کردم به اسم تکنولایف که پیشنهاد می‌کنم به یه سری به سایتشون بزنید. خب دوستان ممنونم که تا اینجای ویدیو با من بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. نظرتون هم توی کامنت‌ها بنویسید.